بچه ها، به ویدیوی من خیلی خوش اومدین. اگر شما هم قصد ادامه تحصیل توی ترکیه رو دارین، این ویدیو میتونه چند میلیون و چند ماه از زمانتون رو نجات بده. من قبل از اینکه بیام به اینجا چند تا اشتباه انجام دادم که این باعث شد هم استرس زیادی تحمل کنم، هم هزینه زیادی پرداخت بکنم. بنابراین این اطلاعات رو میخوام بدون اغراق براتون توضیح بدم تا شما بتونید ازش استفاده کنین و اشتباهات من رو تکرار نکنین. اولین اشتباه اعتماد به اطلاعات اشتباه بود. من قبل از اینکه با همسرم بیایم، چون یه مدت طولانی توی ترکیه نبودیم و با توجه به تغییراتی که به وجود اومده بود مجبور بودیم که از یه سری آدم‌هایی که اینجا دارن زندگی میکنن و یه سری اطلاعاتی که توی سوشال مدیا هست اطلاعاتی جمع آوری بکنیم. ولی متاسفانه یه سری اطلاعات اینقدر اشتباه بود که پروسه ما رو هی عقب مینداخت یا باعث به وجود اومدن یه سری مشکلات توی پروسمون میشد. برای همین گفتم که به اطلاعات اشتباهی که توی سوشیال مدیا میبینین هیچ وقت اعتماد نکنین. من دوستان زیادی دارم که توی ترکیه زندگی میکنن و وقتی با اونها صحبت میکردم هر کدوم یه سری اطلاعات میدادن. یه سری ها از شرایط مینالیدن، یه سری ها از شرایط و اوضاع اقتصادی خوب میگفتن و خب اینم توی پرانتز بگم که خیلی ربط داره به شرایط کاری اون شخص. ممکنه یکی بیاد اینجا و یه کاری رو شروع بکنه، توی کارش موفق بشه با توجه به اینکه تحریمی وجود نداره، پیشرفتی بکنه و توی زندگیش به چیزهایی که میخواد برسه. ممکنه یکی هم بیاد اینجا و نتونه کاری انجام بده و اون ممکنه که از شرایط بناله و بگه که من توی ایران این شرایط رو داشتم، الان اومدم اینجا کسی اجازه نمیده این کار رو بکنم، یا مدرک تحصیلیش قابل قبول توی اینجا نیست، یا قوانین کاری ایران با اینجا متفاوته و اجازه کار داده نمیشه و خیلی چیزهای دیگه که توی این موضوع دخیل هستش. این رو بگم که من فکر نمی کنم توی ویدیو اشاره کرده باشم. من سال 2019 موقعی که مجرد بودم تنهایی به ترکیه مهاجرت کردم و هدفم هم موندن توی ترکیه نبود و من میخواستم که با توجه به اینکه سفارت آلمان نوبت دهیش خیلی طولانی شده بود ترجیح دادم که بیام توی ترکیه، توی استانبول مؤسسه گوته ثبت نام کنم، بقیه کلاس‌های زبان آلمانیم رو اینجا ادامه بدم و بعدش درخواست بدم و برم که هدفم این بود. ولی من متاسفانه 2019 اومدم، تقریبا به 6 ماه نکشید کرونا شد و همه پروازها لغو شد، سفارت‌ها تعطیل شد، آموزشگاه زبان بسته شد و مسیر زندگی من کلا متفاوت شد و من 3 سال توی ترکیه موندم. همون موقع سال بعدش درخواست دادم برای مقطع دکترا، پذیرش گرفتم با فاند 50% و چون هدفم این بود که توی ترکیه نمونم و از طریق ترکیه برم یه کشور دیگه، یه مدتی رفتم. ولی خب تحصیل به زبان ترکی و تحصیل به زبان، چون تحصیلم مقطع تحصیلیم به ترکی و انگلیسی بود، هر دو تا زبان رو باید فول می بودم و در کنارشون کشوری که میخواستم برم آلمان بود و باید آلمانی هم میخوندم. یه جورایی روزانه باید با 4 تا زبان سر کله هم میزدم. سر کله من باید با چند تا زبون سر کله میزدم و در کنارش باید کار میکردم تا از پس هزینه هام برمی اومدم، باید معدلم بالا می بود. این مشکلات باعث شد که من کلا منصرف بشم از تحصیل توی مقطع دکترا توی ترکیه و تصمیم گرفتم که از همون اولش اقدام کنم و برای آلمان برم. از همون اولش اقدام کنم برای ویزای کاری یا تحصیل برای آلمان و دیگه یه ذره شرایط اوکی شده بود. توی 2022 پروازها باز شده بود، من برگشتم ایران و شروع کردم به آماده سازی مدارکم، لگال کردنش، ترجمهش و فشرده خوندن زبان. و خب یه سری مشکلات هم توی ایران به وجود اومد. دقیقاً توی این تاریخی که من رفتم ایران اینترنت ها قطع شد، کلاسام آنلاین بود، به مشکل میخوردم و دیگه کلا پروسه منصرف شدم از پروسه مهاجرت به آلمان و وارد بازار کار شدم. این رو بگم که آدم ها
با دادن اطلاعات اشتباهی که به ما میدادن پروسه ما رو طولانی تر میکردن، که یه سری مدارک میخواد، یه سری مدارک نمیخواد. ما الان یه سری مدارک رو آماده کردیم که اصلا به دردمون نخورد، یه سری مدارک لازم بود که اصلا ما اطلاعی از اون نداشتیم، چون اطلاعاتی که من داشتم مربوط به ویزایی بود که من اقدام کردم به عنوان یه شخص مجرد و الان متأهل بودیم با همسرم و باید اسناد و مدارک ازدواجمون رو هم آماده می‌کردیم که آماده سازی اون توی اینجا با توجه به شرایط جنگی که توی ایران بود واقعا برامون سخت بود و ما باید هی شهر رو جابجا می‌کردیم، سفارت می‌رفتیم، مدارک اوکی می‌کردیم، ترجمه می‌کردیم، آپوستیل می‌کردیم. واقعا پروسه سختی بود و ما توی اوج سرما توی برف تا هوای -13 درجه اومدیم و واقعا یه آب و هوای جالب بود. یهو از توی گرمای تهران پا شدیم اومدیم توی سرما تو اینجا و واقعا برامون سخت بود که توی این سرما بدون ماشین و فقط از این اداره به اون اداره یا به دانشگاه یا به دارالترجمه ها کار سختی به خیر گذشت. هیچ وقت و یکی از دلایلی که حالا اگه بپرسیم که چرا ما اطلاعات رو از آدم ها و اشخاص میپرسیدیم، چرا به سایت ها مراجعه نمی کردیم، اینترنت ها مشکل داشت. اینترنت قطع بود و ما دسترسی نداشتیم و نمیتونستیم به سایت خود دانشگاه یا سایت اداره مهاجرت دسترسی داشته باشیم و مجبور بودیم از یه سری انسان ها با زور، با گرفتن تماس ها یا شخصی بود که توی این مسیر به ما کمک کرد توی ثبت ناممون توی دانشگاه که این شخص به ایران رفت آمد داشت و ما اطلاعات رو اینجوری میگرفتیم، یعنی میومد ایران و ما توی ایران باش صحبت میکردیم، وقتی میرفت ترکیه دیگه ارتباطمون قطع میشد توی این مدت کوتاهی که تصمیم گرفتیم تا از ایران خارج شیم. تجربه‌ای که از این اطلاعات اشتباه داشتم که بهتون گفتم، این رو هیچ وقت فراموش نکنین و تنها به سایت رسمی خود دانشگاه، یعنی اطلاعاتی که توی سایت رسمی خود دانشگاه هست اکتفا بکنین. و این رو هم بگم که میتونین به ایمیل اساتید و بعضا شماره تلفن هایی که دارن از طریق واتساپ بهشون پیام بدیم، واقعا پیام میدن، یعنی پیامتون رو جواب میدن. یعنی این رو ما اینجا به چشم دیدیم، چیزی که تا حالا تجربهش نکرده بودیم. اصولا ما تماس میگیریم به دانشگاه، کسی جوابگو نیست. تماس داشتیم، اطلاعاتی خواستیم، خیلی دقیق با رفرنسش برامون هم ایمیل میکنن یا توی واتساپ برامون میفرستن. دومین اشتباهی کردیم هزینه‌های زیاد هتل بود. ما قبل از اینکه بیایم، میگم به خاطر نبودن اینترنت نتونستیم جایی رو رزرو کنیم و دوست نداشتیم هم که خونه دوستامون بدیم، واسه همین تصمیم گرفتیم که بعد از اینکه رسیدیم فرودگاه یه هتل رو دقیقاً نزدیکترین هتلی که به دانشگاهمون نزدیک بود رو سرچ بکنیم و اونجا اتاق بگیریم و دقیقاً هم نمیدونستیم کارامون چجوری پیش میره و به خیال خودمون فکر میکردیم که 2 شب اگه تو هتل بمونیم به احتمال زیاد یه روز دانشگاه ثبت نام کنیم، یه روز هم خونمون رو پیدا میکنیم و همه چی حل میشه. ولی خیال باطل. ما بیشتر از 10 روز توی هتل موندیم و پروسه دانشگاه انقدری طول نکشید ولی پروسه خونه پیدا کردنمون طول کشید، چون ما دی ماه اومده بودیم، هوا خیلی سرد بود، خیلی خونه های خالی خیلی کم بود، یا خونه ای بود که مورد پسند ما نبود یا مسیرش به دانشگاهمون دور بود و ما دوست داشتیم که هم خونمون به مرکز شهر نزدیک‌تر باشه، هم به دانشگاهمون نزدیک‌تر باشه که بتونیم یه سری مسیرها رو راحت‌تر رفت آمد داشته باشیم، به جای اینکه چند تا وسیله نقلیه رو عوض بکنیم تا به مسیرمون برسیم که تو طول روز بیشتر توی راه باشیم. می‌خواستیم صرفه‌جویی تو زمان بکنیم. اگه دوباره برگردم به عقب، قبل از اینکه بیام برای موندنم توی شهری که میخوام برم اصولا برنامه ریزی میکنم، جاشو از قبل تعیین میکنم و اینکه
سایتی وجود داره به اسم سایت صاحبیندن. از اونجا خونه ها رو میشه سرچ کرد، میشه باهاشون از طریق واتساپ با صاحب خونه ها صحبت کرد یا املاکی ها. میشه این کارا رو انجام داد، یه ذره پروسه کوتاه‌تر بشه. ما بعد از ورودمون به استانبول این کارا رو انجام دادیم. اگر این کارا رو بشه از ایران انجام داد یا هر کشوری که هستین، توی زمانتون خیلی صرفه‌جویی میشه و به جای اینکه مثل ما 10 روز توی هتل بمونین، شاید 5 روز توی هتل بمونین و شاید هم خوش شانس باشین و روز اول خونه‌تون رو پیدا بکنین. یکی دیگه از اشتباهات ما دیر اقدام کردن برای دانشگاه، یا اینکه بذارین اینجوری بهتون توضیح بدم. ما قرار بود که ترم پاییز وارد دانشگاه بشیم، ولی به خاطر شرایط خواستیم که زودتر بیایم. ورودی بهمن اومدیم و یه سری رشته ها ارائه نمیشد. اما به خاطر اینکه عجله داشتیم و بدون پرسیدن از خود دانشگاه ثبت نام کردیم توی رشته غیر مرتبط و که صرفاً بیایم اقامت بگیریم و ترم بعدی رشته مورد نظرمون رو ثبت نام کنیم. وقتی اومدیم کارا رو انجام دادیم همه چی خیلی نرمال بود، تا اینکه برای ثبت نام ترم بعدی که می‌خواستیم اقدام کنیم دانشگاه اعلام کرد که دانشجوی خارجی نمیگیره توی رشته‌های ما و این بزرگترین مشکل ما بود. و مثل اینکه این یه ذره نرمال تر شده، چون قبلا اصلا اینجوری نبود و فرقی نداشت. یعنی هر رشته‌ای که تو دانشگاه بود هم میتونست خود اهالی اینجا ثبت نام کنه و هم خارجی ها. ولی جدیداً به خاطر دانشجوی حالا بگم صرفاً ایرانی زیادی که اومدن و صرفاً واسه اقامت ثبت نام کردن، یه ذره این پروسه مشکل تر شده و ما الان البته من نه، ولی همسرم توی دانشگاه نمیتونه رشته خودشو بخونه. من معماری خوندم، همسرم عمران. حالا منو معماری ثبت نام میکنه دانشکده معماری، عمران به هیچ عنوان دانشجو خارجی رو نمیخواد و یکی از بزرگترین اشتباه همه ما بود. حالا یا باید دانشگاه رو عوض کنیم، اگه نتونیم توی اینجا دانشگاهی رو پیدا کنیم که تو رشته معماری دانشجوی خارجی بگیره، مجبوریم که شهرمون رو عوض کنیم و شهر عوض کردن مصادف با هزینه‌های هنگفت دیگه. یعنی از اول اقامت گرفتن، از اول خونه گرفتن و این پروسه رو از اول شروع کردن، انگار که دوباره داری مهاجرت می‌کنی. اگه بخوام 3 تا توصیه بکنم به صورت خلاصه اینه که قبل از اینکه بیاین محل اقامتتون رو مشخص بکنین و از قبل اطلاعات بگیرین. اطلاعاتتون رو از سایت‌های رسمی اداره مهاجرت، از سایت خود دانشگاه بگیرین، نه آدم‌هایی که صرفاً تازه اومدن اینجا و هیچ اطلاعاتی ندارن. و اینکه توی زمان درست با مدارک کافی برای دانشگاه اقدام کنین و صرفاً از روی حرف این و اون و دانشجویی که قبلا اینجا بوده و کسی که قبلا اینجا زندگی کرده اعتماد نکنین. اگر ویدیومو دوست داشتین لایک کنین، توی کامنت ها برام بنویسین که شما از ادامه تحصیل رو دارین، اگه دارین تو چه مقطعی هستین، تو کدوم کشورین، و اگه دوست دارین که به ترکیه مهاجرت تحصیلی بکنین کانالمو سابسکرایب کنین و منتظر ویدیوهای بعدی ما باشین که هم در رابطه با زندگی اینجاست، هم تحصیل اینجاست و هم اینکه قرار مهاجرت دیگه‌ای داشته باشیم برای مقطع تحصیلی بعدیمون و آموزش‌های زبانی که داریم و کلی سفرهای هیجان انگیز دیگه. همراه ما باشید تا ویدیوی بعدی. خدا نگهدار.